زمانش رسیده جمال. ببین من اینجا پیش تو. وضعیت فرق کرده. نمیشه بچه ها رو که اینطوری به زور به عقد هم در آورد. هوری من دارم شانس خودمو میگم. منظورم لطف و دلسوزی بقیه نیست. ازت متنفر. هوری دخترت از یکی دیگه خوشش اومده؟ یا داره مثل مادرش برای یکی دیگه تور پهن میکنه؟ این حقشه. مذهبش بهش اجازه داده. من و شما هم نمیتونیم جلوش وایسیم. سلام علیکم داداش شفی. شما چطوری زن داداش؟ یادتونه وقتی می اومدین چقدر از دیدنتون خوشحال می شد؟ بعدم می گفت شفی زود زود به ما سر بزن. از پا قدمت ما هم یه غذای خوب می خوریم. وگرنه زنده داشت فقط یه چیز میپزه که نمیریم. ولی شما وقتی که اون رفت حتی بر نگشتی پشت سر توی نگاه بندازی. بس کن بسه. منم خودم خیلی دعواش کردم. قیصرم یه پسر داره. اسم پسرشو گذاشتیم غلام رسول. که اینطور؟ قیصر خیلی از فوت باباش قصه میخورد. دیگه این دختر رو براش گرفتیم. دختر جمعه خانه ربیعه. عمو جمعه خان چطوره؟ پدرم که ما رو گذاشت و رفت. انا لله و انا الیه راجعون. یادت میاد جمعه خان یواشکی توی جیبت بادم میریخت؟ آره همیشه میگفت که خیلی میخونی. بادم بخوری هوشت بیشتر میشه. یادمه بعدش هم غلام رسول همه بادوما رو از جیبم در می آورد. بگیر. آب شد بگیر دیگه. اول از همه بگو واسه چی لیاقت منو نداری آخه؟ این سوالو از یکی دیگه بپرس. خودش بهت میگه. میخوام از زبون خودت بشنوم. چی بگم؟ نمیبینی کجام؟ خب مگه کل زندگی تو اینجوری میمونی؟ ممکن از این بدترم بشه. ببین من عاشق ارادت، هوشت و تلاشت هستم. دوست ندارم از این حرفای ناامید کننده از دهنت در بیاد. از خودم که نمیگم. حقیقت بابام برامون چیزی به جز یه باغ زردالو نذاشته. من و مامانم به بدبختی شکم خودمونو باش سیر میکنیم. منم چطوری دارم تو این شهر جون میکنم؟ خودت همه رو میدونی. کی اوضاع شهر به هم بخوره و برگردم روستام معلوم نیست. تو حداقل تو زندگیت یه باغ کوچیک و یه مادر تنی داری، ولی بابای من همونم نداشته جمال. اما امروز ببین چه جایگاهی داری. هوری به جز اراده، تلاش و هوش یه چیز دیگه هم لازمه، وگرنه همش بیفایده است. تو فکر میکنی که شانس نداری نه؟
اینو زمان میگه. زمانش رسیده جمال. ببین من اینجا پیش تو هم. هوری من دارم شانس خودمو میگم. منظورم لطف و دلسوزی بقیه نیست. میدونی چیه؟ ازت متنفرم. هوری همه این غذاها رو من باید بخورم یا بقیه هم هستن؟ بقیه رو دعوت کردیم شب بیان به مناسبت اومدنت. همه فامیل رو صدا کردم بیان ببیننت. الان فقط چیزایی که تو دوست داری رو پختیم. بسه مادر، زیاد بخورم مریض میشم. من رژیم دارم. آره یادم بچه که بودین همیشه سر همین با هم دعواتون میشد. الان که دیگه غلام رسول نیست باید سهم اونم بخوری باشه؟ پس چی؟ هر وقت فرنی درست میکردم اونم همین کارو میکرد. سهم شما رو هم برمیداشت بعدن میخورد. شیرینی رو کنار گذاشتم از وقتی که دیابت گرفتم. آخه چرا اینقدر مریضی داری؟ مگه تو چند سالته؟ حرف گوش کن. آخه برای کی داری اینقدر میدوی؟ فقط باید خرج خودت و زنتو در بیاری. دخترت که ازدواج میکنه میاد اینجا. ول کن. اگه داری این کارا رو برای دخترت میکنی ولش کن. دختری که قراره عروس خونه غلام رسول بشه نیازی نیست با خودش جهیزیه بیاره. تو هم گوش کن زبیده، دارم جلوی خودت میگم. اگه من این عروسی رو نبینم و بمیرم بازم باید همین بشه. چشم مادر جان. پسر تو که فقط هوس پول داره. نکن از روی طمع فامیلش رو یادش بره. بعدم تو منتظری که من بمیرم؟ ها؟ بعد ازدواجم میتونه درس بخونه. اگه انقدر خوندن و دوست داره. تو در و همسایه خیلی هستن که بعد ازدواج تازه دکتر و مهندس شدن. الان که اومدی بشینیم تاریخو مشخص کنیم. بگو زبیده، پسرت تا کی کاراشو میکنه؟ مادر جان، ما که کاملا آماده ایم. شما از داداش شفی بپرسید. چیزایی که من گذاشتم و روش حساب کردی یا خودت هم یه چیزایی آماده کردی برای عروست؟ مادر جان، پول که باشه شما میتونی با یه بشکن همه چی رو بخری. لباس، طلا، همه چی. ته تهش یه هفته 10 روز طول میکشه، فوقش 1 ماه طول میکشه. نه اونقدر هم عجله نداریم. بذار سر فرصت کارا رو بکنیم. آخه بقیه هم باید آماده بشن دیگه. این عروسی فقط برای 2 تا خانواده نیست، برای همه فامیله. همه باید آماده بشن. چه جشنی بشه این جشن. این چه کاریه میکنی؟ دارم از زندگیم بیرونش میکنم. کیو داری بیرون میکنی؟ تاریخو. یعنی چی؟ دیگه نمیتونم بخونم. ازم بر نمیاد. چرا نمیتونی بخونی؟ تو انقدر پیشرفت کردی. تو کلاس نفر دوم شدی. اون به خاطر جمال بود برام. دلسوزی کرده بود واسه همین. الان میخوام همه دلسوزیاشو بهش برگردونم مامان. باهاش دعوات شده؟ برای چی باید دعوام بشه؟ اصلا چه جایگاهی داری؟ 3-4 تا درخت زردالو داره که به بدبختی شکمشو باهاشون سیر میکنه.
یا اون گارسونیه به درد نخورشو میگم که به اسم انعام 2 قرون پول با منت گیرش میاد. از خدا بترس هوری، این حرفا چیه که اینا میزنی؟ رو که من نمیگم، خودش داره میگه، جایگاهش اینه. خب حالا سر چی دعواتون شده؟ مامان من که گفتم اصلا باهاش دعوام نشده، فقط دیگه نمیتونم این رشته رو بخونم، تمام. اصلا بر نمیاد. بعد جواب باباتو چی میدی؟ اون دیگه مشکل خودمه. آره معلومه. من که تو این خونه هیچ مشکلی ندارم. همشو جمع کنید ببینم. برای کی درست کردین؟ داره بهمون بی احترامی میشه. این آقا برای فصل کردن نه، برای فصل کردن اومده. اومدی چی بگیری؟ همه چیو که فرستادم. بگو دیگه چیزی پیش من نداری که اومدی؟ بعدشم حوصله ندارم وایسی منو نصیحت کنی یا گفته باشم. اگرم اومدی چیزی در مورد آیندم بگی لازم نکردی، چون من اگه هیچ کاریم نکنم آیندم تامینه. تو به فکر خودت باش. بعدم اگه اومدی از بدبختیات واسه من بگی، من حوصله‌شو ندارم اصلا. برو یه دختریو پیدا کن که لیاقتتو داشته باشه، که بدبختیای زندگی تو بشنوه و برات اشک بریزه. دوستت دارم. خیلی خوب شد که پدر و مادرت تو رودخونه غرق شدن، وگرنه الان از شرم میمردن با دیدن این کارت. با اون 2000 پولی که در آوردی فکر کردی برای خودت کسی شدی؟ ها؟ آداب، فامیل، برادری، رسوم، جایگاهت همه رو یادت رفته؟ هیچی یادم نرفته مادر جان. از تو بهترم وجود داره. اونی که توی دبی برای خودش دک و پوزی داره، وقتی که میاد پیشم پایین پا میشینه، جیباش از اسکناس باد کرده، ولی میگه 10 روپیه بهم بده. من تو رو بغل گرفتمت پسر جان، رو چشمام گذاشتمت، بعد امروز داری با هم اینطوری رفتار میکنی؟ جای شما روی سر ماست. اصلا سیاه و کبودم کنی، ولی من که نمیتونم برای زندگی بقیه تصمیم بگیرم. زندگی بقیه؟ مگه دختر کس دیگه ایه؟ ها؟ یکیم نه، خودم 2 تا دختر دارم. یکیشو دادم به یه معلول، اون یکیم 10 سال بغل خودم نشوندمش تا وقتی که تکلیف نامزدیش با پسر روشن بشه. من به قولی که دادم عمل کردم. پسر داداشت نه معلوله، نه دزده، نه قاچاقچی، نه خنگه و نه بی سواد. برای اینکه هم سطح دخترت بشه از غلام رسول کتک خورده تا درس بخونه. قیصرم 1000 روپیه براش خرج کرده که به یه جایی برسه. تو تیپم که از هیچ کسی کم نداره، قد بلند داره، خیلی هم شارشونه است، میتونه 1000 نفر رو تو شهرت بزنه به زمین. دخترت دیگه چی میخواد؟ بهتره که تصمیم گیری و بذاریم به عهده خود بچه ها. وقتی هم که شامیر اومد بفرستیدش بیاد پیشمون. آها، یعنی الان پسرمونو مثل حراجی ها بیاریم بذاریم جلوی دختر تو؟ ماشالله بهت آقا شفی. من واقعا هیچ وقت فکر نمی کردم که تو انقدر بدجنس شده باشی. شاید اصلا شاهمیر از هوری خوشش نیومد مادر جان.
بعد شما میخواید به زور مجبورش کنی داره؟ خب معلومه الانم که تا چین رفته و چشم و گوشش باز بس شده. کن شفی محمد. اون رفته اونجا تا اینکه درس بخونه، نرفته اونجا یللی تللی. زنده داشت. مادر جان نمیدونه زمانه عوض شده، ولی شما که درک میکنین. وضعیت فرق کرده. نمیشه بچه ها رو که اینطوری به زور به عقد هم در آورد. پسر شما هیچ عیبی نداره، ولی هوری توی فضای دیگه بزرگ شده. اصلا به ازدواج فکر نمیکنه. شاید اصلا ازدواج نکنه. راستشو بگو، دخترت از یکی دیگه خوشش اومده؟ یا داره مثل مادرش برای یکی دیگه تور پهن میکنه؟ اصلا هم اینطوری نیست مادر جان. اگه هم اینطورم باشه این حقشه. مذهبش بهش اجازه داده. من و شما هم نمیتونیم جلوش وایسیم. من رفتم. مادر جان، مادر جان، مادر جان، مادر جان، چی شده مادر جان؟ مادر جان، چی شده؟ مادر جان، چی شد؟ مادر جان حالت خوبه؟ ای وای. مادر جان، مادر جان، حالتون خوبه؟ مادر جان، مادر جان. مادر جان چی شده؟ برو زودتر دکتر رو خبر باشه کن. الان میرم. مادر جان چی شده؟ بیا، بیا مادر جان، بیا. همه چی خوبه؟ خبری اتفاقی تو خانوادتون نیفتاده؟ یه خبر ناگهانی؟ نه همه چی خوبه. بالاخره یه دلیلی داره، چون همه چیشون نرماله. به خاطر فشار حالشون بد شده. مثلا خدایی نکرده از خبر فوت کسی یا اتفاقی چیزی. ما داشتیم یه سری صحبت خانوادگی میکردیم. آها. شاید از اون بهش فشار اومده. لازمه که ببریمشون بیمارستان. اینجا از هر جایی براشون بهتره. ایشون نیاز به آرامش دارن. باید همینجا باشن. کمکم کنید. باید داروشون رو تزریق کنم. چشم. نه مادر جان نه، من سوزن نمیزنم. من خیلی میترسم. اصلا درد نداره عزیز دلم، اصلا درد نداره. چشم هم بزنی تموم شده. خب درد داره، خیلی هم درد داره. یه لحظه عزیزم، یه لحظه دستتو نکش. تموم شد. دیدی؟ تموم. دیدی؟ همین بود، هیچی نبود. تموم شد، همه چی تموم شد عزیزم. باشه، با اجازه من برم. بفرمایید، راهنماییتون میکنم. بفرمایید. تو منتظر چی هستی شفی؟ خب ببرش بیمارستان یا اصلا بیارش اینجا. کلا نمیخوایم ببریمش بیمارستان یا حرکتش بدیم. آمبولانسی هم که باید تا اونجا بیارمش اینجا گیر نمیاد. خدا به خیر کنه. حالا قصه نخور. مادرم راست میگفت. اون غلام خیلی از من بهتره.
داشت میگفت یادت نیست کجا بودی یا چه کارایی برات کردم؟ هرچی که میخواد بشه. باید حواسم به مادر جان باشه. اگه خدایی نکرده چیزش بشه من هیچ وقت خودمو نمیبخشم. اگه یه تار موثرش کم بشه هیچ کس رو زنده نمیذارم. آروم حرف بزن. چرا آروم حرف بزنم؟ مگه از کسی میترسم؟ اون خودش ناراحته. برای اونم عزیزه. اگه براش مهم بود الان مادر این حال و روزو نداشت. همین که به جایی رسید پدر مادر خودش هم یادش رفت. این ناتنی ها که دیگه هیچی. اون به جز مقام و پول چشش هیچ چیز دیگه ای رو نمیبینه. خیلی خوب میشناسمش. از اتاق برو بیرون. نباید بالای سرش سر و صدا کرد. گفتم برو بیرون پسر. چشم آقا شفیع. برو قیصر. گفتم برو. برو بیرون. مادر جان. مادر. حالا ما باید چطور منابع رو پیدا بکنیم؟ یعنی اینکه ما باید بدونیم که تمدن آینده، قرن آینده دقیقاً به چه مرحله‌ای خواهد رسید. پاشو برو شفیع محمد. بعد از مردنمم اصلا نیا. مامان.
من غلام رسول رو دیدمش. داشت میگفت اونجا دیگه چی کار داری؟ من اینجا تنها، تو هم اونجا ویلون. بیا پیشم مادر. اصلا اینطور نیست. مادر جان بهتون دروغ گفته. شما هنوز خیلی کار دارین. باید عروسی بگیرید برای هوری و شاهمیر. بچه‌شون رو ببینید. میخواید همینطوری برید؟ مادر جان، من برم به قیصر بگم عمو شفیع ازدواج هوری و شامی رو قبول کردن. اومدی چی بگیری؟ همه چیو که فرستادم. بگو دیگه چیزی پیش من نداری که اومدی؟ بعدشم حوصله ندارم وایسی منو نصیحت کنی یا گفته باشم. اگرم اومدی چیزی در مورد آیندم بگی لازم نکردی، چون من اگه هیچ کاریم نکنم آیندم تامینه. تو به فکر خودت باش. بعدم اگه اومدی از بدبختیات واسه من بگی، من حوصله‌شو ندارم اصلا. برو یه دختری رو پیدا کن که لیاقت تو داشته باشه، که بدبختیای زندگی تو بشنوه و برات اشک بریزه. دوست دارم. دوست دارم. اگه از این قسمت خوشتون اومد برای دوستاتون هم بفرستید.